سلام، من سمرم. خوش اومدیم به سمر سیکرت تاج. امروز میخوایم با هم دیگه یه نون سیر خیلی خوشمزه با یه توست موز و پنیر درست بکنیم. اگه تا الان چنل رو سابسکرایب نکنین لطفاً حتما این کارو بکنین که من خیلی به حمایتتون احتیاج دارم. این نون سیر خیلی خیلی خوشگل و خوشمزه‌مونه که دارین اینجا میبینین. الان میخوام مواد لازمشو براتون بگم، ولی حتما تا آخر ویدیو صبر بکنین که مقدارهای دقیقش هم ببینین. کره لازم دارین، جعفری، حدوداً 1 مشت جعفری تازه، 2 تا حبه سیر پوست کنده، 1 مقدار نمک احتیاج دارین، فلفل به اندازه‌ای که سلیقتونه، پنیر موتزارلا، نون تست سفید. جعفریایی رو که دارین خورد کنین، باید کاملا ریز اونا رو خورد بکنین، اصطلاحاً ساتوریشون بکنین. میزان جعفری رو میتونین یه مقدار طبق سلیقتون تغییر بدین. بریزینشون توی کاسه. سیرایی رو که دارین با سیر خرد کن یا یه رنده ریز کاملا لهشون کنین. با جعفری مخلوطش کنین. نمک رو بهش اضافه کنین. فلفل هم مقداری که دوست دارین بهش اضافه کنین. کامل همش بزنین تا مخلوط بشه. حالا کره دمای محیط که حتما باید دمای محیط باشه رو به جعفری اضافه کنین. همش بزنین تا حالت کرمی پیدا کنه. به کمک یه چاقو روی یه قسمت توست پخشش کنین. حالا 4 تا دونه توست دارین که یه طرفش رو مخلوط کره و جعفری سیر زدین. بذارینش توی ماهیتابه‌ای که از قبل گرم شده. پنیرا رو روش بذارین، همینجوری که دارین میبینین. توست دومی رو روش قرار بدین. زیرش الان کاملا داره تو کره سرخ میشه. وقتی طلایی شد برش گردونین. اون طرفش هم کاملا طلایی بشه. پنیرش هم یه مقدار آب بشه. بعد از داخل ماهیتابه درش بیاریم. به همین خوشگلی و خوشمزگی خیلی هم خوشبوه. قول میدم درست کنین لذت ببرین. اینطوری میتونین برشش بزنین و برش خوشگلش رو ببینین. بریم سراغ توست موز و پنیر. ولی اگه تا الان سابسکرایب نکردین بدوین دیگه، الان سابسکرایب کنین. مرسی. این توست خوشگل مواد لازمش رو الان براتون میگم که آخر ویدیو هم اندازه های دقیقش هست. ببینین چه پنیری خوشگله. برای این توست کره احتیاج دارین، شکر قهوه‌ای، دارچین، 1 موز کوچولو، نون تست سفید، پنیر موتزارلا. بریم که درستش کنیم. کره دمای محیط رو بذارین، شکر قهوه‌ای و دارچین رو بهش اضافه کنین. با لیسک کوچولو کوچولو مخلوطش کنین تا کاملا یک دست بشه و یه حالت کرمی بشه که راحت بتونیم روی توست پخشش کنیم. روی یه طرف توستا با چاقو این مخلوطتون رو پخش کنین. یک دست. الان 4 تا توست داریم که یه طرفش کره است. برای فیلینگش موزتون رو که پوست کردین حلقه حلقه کنین. با چنگال، چاقو یا هر وسیله که دوست دارین اونو پوره کنین و بذارینش داخل کاسه. بعد باید توستا رو بذارینش داخل ماهیتابه‌ای که از قبل گرم کردین. اون فیلینگ موز رو روش بذارین. وقتی یه کوچولو سرخ شد پنیر موتزارلا رو روش بذارین و توست بعدی هم قرار بدین روش. داره تو کره کاملا سرخ میشه. وقتی یه طرفش طلایی شد برش میگردونین تا اون طرفش هم طلایی بشه و پنیرم یه مقدار آب بشه. بعد میتونین از داخل ماهیتابه درش بیارین
به همین خوشگلی بوی دارچینش آشپزخونه‌تون رو پر میکنه. یه برش خوشگل ازش بزنین. پنیرش هم حسابی آب شده و کلی کش میاد. یه اسنک خوشمزه میتونه باشه یا یه صبحانه کامل براتون. این آدرس اینستاگراممه. خوشحال میشم من اونجا فالو کنین، با هم در تماس باشین. اونجا پستا رو میذارم، میتونین زودتر از محتوای یوتیوبم با خبر بشین. اگه این ویدیو رو دوست داشتین لطفاً ویدیو رو لایک کنین و چنل رو سابسکرایب کنین. مواد لازم نون سیر اینجا هست و ترجمه‌شم توی دسکریپشن ترجمه فارسیشو براتون گذاشتم. اینم مواد لازم توست موز و پنیره که باز ترجمهش توی دسکریپشن هست. اگر این ویدیو رو دوست داشتین و اگر محتوایی رو که من درست میکنم دوست دارین و میخواین از دستش ندین، من براتون اینجا پیشنهاد 2 تا ویدیو خیلی خیلی خوشمزه رو دارم که لطفاً برین تماشا کنین، درست کنین، برام حتما کامنت بذارین و سوالاتون رو ازم بپرسین. من سمرم، دوستتون دارم. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.